سلام دوستان. 21 آگوست سال 1911 در کشور فرانسه وقت صبح بود. بسیار بیروبار بود و همگی سر کار خود می رفتند که دفعتاً از موزیم لاوری 3 نفر بیرون می آیند. اینها دیشب به موزیم لاوری دستبرد زده بودند و در دست خود یکی از گرانبهاترین نقاشی های موزیم را با خود داشتند. آنها به نزدیکترین خط قطار می روند و ساعت 8:45 در قطار سوار شده و فرار می کنند. همه دنیا از این گپ بیخبر بودند که این 3 شخص از موزیم لاوری یک نقاشی را دزدیدند. این یک نقاشی معمولی نبود، بلکه این نقاشی مونالیزا بود. این روزها قیمت این نقاشی $1 میلیارد است. آخر چه باعث این است؟ چه رازها را در خود پنهان کرده است و چرا مونالیزا اینقدر با ارزش است؟ برای جواب این سوالها بیایید بیننده این ویدیو از مونالیزا باشید. The Mona Lisa was placed in the Louvre Museum in Paris in 1706. But she's about to become a sensation. The Mona Lisa is snatched from the world's most famous museum. An entire day passes before anyone notices the masterpiece is missing. نقاشی مونالیزا را یک هنرمند ایتالیایی به نام لیوناردو داوینچی در سال 1503 ساخته است. این برادر ما یک آدم معمولی نبود. یک نقاش، انجینر، دانشمند، مجسمه ساز، مهندس و تئوریست هم بود. درباره داوینچی اگر صحبت کنیم یک ویدیوی مکمل را در بر میگیرد. پس بیایم به طرف مونالیزا برویم که داوینچی آن را نقاشی کرده است. آخر کار این مونالیزا در اصل کی بود؟ همیشه مردم کنجکاو هویت این خانم هستند. اولین بار این خلاصه توسط یک هنرمند ایتالیایی به نام جورجیو وساری در سال 1550 که بالای زندگی داوینچی یک کتاب نوشته بود شده است. به گفته او این خانم لیزا گیراردینی است که عروسیش با یک تاجر پشم به نام فرانسیسکو دل جیوکاندو که باشنده شهر فلورنس بود شده است. به گفته او جیوکاندو این نقاشی را برای خانم خود فرمایش داده بود که به همین اساس برای این نقاشی 2 نام گذاشته است. یکی از نامها که همه ما میفهمیم مونالیزا که از کلمه مادونا لیزا می آید که به طور سنتی در ایتالیا به جای کلمه خانم از مادونا استفاده می شود که مادونا لیزا به معنای خانم لیزا است، اما در اینجا کلمه مادونا را مختصر کردند که می شود مونا لیسا یا هم خانم لیزا. نام دومش است لا جیوکوندا. بعد از عروسی اسم لیزا گیراردینی به لیزا جیوکوندو تبدیل شده بود و یک چیز قابل توجه این است که در ایتالیایی جیوکوندو به معنای بانشاد یعنی خنده‌روی می باشد که امروزه مونالیزا به خاطر خنده‌اش نیز شناخته می شود. بعد این خلاصه در سال 1550 که وساری انجام داد مردم آماده نبودند که این حقیقت را بپذیرند. نظریات مختلف و میان آمد. یک نظریه این بود که می گفتند این مادر لیوناردو داوینچی است. یک نظریه دیگر می گفت که در سابق یک ملکه ایتالیایی بود. اما دلچسبترین نظریه این است که در این نقاشی داوینچی خود را به تصویر کشیده است. این نقاشی از یک خانم نیست بلکه از داوینچی است. او خود را تخیل کرده است که اگر خانم می بود چه قسم معلوم می شد. این نظریه را یک نویسنده به نام لیلین شوارتز در سال 1987 بزرگ ساخت. او از ابزار دیجیتالی استفاده کرد تا مشابهت ها را در صورت مونالیزا و داوینچی نشان دهد. اگر به این منطق فکر کنیم امروزه هر چهره را بالای یک چهره دیگر گذاشته توسط تکنولوژی مشابهت داده می توانیم. اما ما به صورت یقین امروز گفته می توانیم خانمی که در تصویر می بینیم لیزا جیوکوندو است. یک پروفسور اهل فلورنس به مدت 25 سال بالای این موضوع تحقیق کرد و تمامی آرشیف ها را زیر و رو کرد. بالاخره در سال 2004 او یک ثبوت موثق یافت که گفته‌اش را ثابت سازد. او این را نیز دریافت که خانواده داوینچی با خانواده جیوکوندو ارتباط نزدیک داشتند. همچنان او دریافت که عروسی لیزا و فرانسیسکو در 5 مارچ سال 1495 که لیزا 16 و فرانسیسکو تقریبا 30 ساله بود صورت گرفته است. همچنان دریافت که پدر داوینچی و شوهر لیزا یکدیگر را خوب می شناختند و این هم امکان دارد که کار بالای نقاشی مونالیزا را پدر داوینچی به گفته فرانسیسکو به وی سپرده باشد. این پروفسور می گوید زمانی که این نقاشی ساخته می شد لیزا 24 ساله بود و 2 دلیل وجود دارد که این نقاشی را ساختند. یکی این که در سال 1503 لیزا و فرانسیسکو یک خانه خریدند. دوم این که در سال 1502 پسر دوم اینها تولد شد. این دلیل دوم کم معقول به نظر می رسد
چون که لیزا 3 سال قبل در سال 1499 دختر خود را از دست داده بود. اگر این نقاشی را به دقت نگاه کنید، یک پرده سیاه نازک را بالای سر لیزا می‌بینید که به نام مارنینگ ویل یاد می‌شود که این پرده را زمان بالای سر می‌اندازند که یک عضو خانواده مرده باشد. یک سوال دیگر این خلق می‌شود که اگر داوینچی و لیزا ایتالیایی بودند، پس این نقاشی در فرانسه چی می‌کند؟ قصه از این قرار است که در سال 1516 پادشاه فرانسه، پادشاه فرانسیس اول، از داوینچی دعوت می‌کند تا بیاید در قصر وی زندگی کند. داوینچی این دعوت را قبول کرد و از ایتالیا به فرانسه نقل مکان کرد و نقاشی مونالیسا را نیز با خود برد. سوابق تاریخی در یک موضوع به صورت واضح وجود ندارد، اما گفته می شود که داوینچی نقاشی مونالیسا را تکمیل نکرده بود. 15 سال بعد از نقاشی کردن مونالیسا، او هنوز هم بعض تغییرات را در او وارد میکرد تا بهتر و خوبتر شود. در این میان بود که در سال 1519 در قصر پادشاه فرانسه لیوناردو داوینچی درگذشت و این نقاشی را پادشاه در مجموعه نقاشی های خود گذاشت. از این قضیه تقریباً 250 سال بعد در سال 1797 انقلاب فرانسه صورت گرفت و این نقاشی را از قصر پادشاه کشیده و در موزیم لوور گذاشتند. چیز دلچسب این است که صرف به همین خاطر نقاشی مونالیزا در سال 1911 از موزیم لوور دزدی شد. پشت این دزدی دست یک عقل کل به نام وینچنزو پیروگیا و 2 دوستش که مربوط به یک گروه میلیگرای ایتالیایی بودند است. آنها به این باور بودند که این نقاشی باید در ایتالیا باشد، نه در فرانسه. به همین خاطر آن را دزدی کرده به ایتالیا بردند. دزدیدن این نقاشی یک کار ساده نیست، او هم در صورتی که قیمتش میلیون‌ها دلار باشد. میاییم به این که چرا این نقاشی اینقدر خاص است، چه برتری‌هایی دارد. اولین چیز این که مونالیزا را بالای کاغذ، بوم و یا تکه نقاشی نکرده است، بلکه او را بالای چوب صنوبر نقاشی کرده است که در آن زمان چوب صنوبر مورد علاقه تمام هنرمندان ایتالیایی بود. دوم این که این نقاشی در سایز آنقدر بزرگ نیست. اگر تصاویرش را ببینید، یک نقاشی 77 در 53 سانتی متر است. اما چیز خاص این است که در آن زمان اولین نقاشی بود که بالای یک انسان اینقدر تمرکز دقیق شده است. اگر به تنوع رنگهایش نگاه کنید، رنگ زرد زیادتر در آن دیده می شود. حتی یک بار یک پروفسور لیزا را مریض کلسترول خوانده بود. اما پشت این 2 دلیل وجود دارد. اول این که برای جلوگیری از رطوبت یک لایه وارلش زده شده است، به خاطر این که رطوبت بالای چوب تاثیر زود می گذارد. و دوم این که به مرور زمان سفیدی به آن اضافه شده است. زمانی که این نقاشی ساخته شد بسیار روشن و رنگین بود. بعضی ها کاپی کردند تا بفهمند که شکل اصلی آن چه قسم خواهد بود. داوینچی در این نقاشی از سبک نقاشی سفوماتو استفاده کرده است که به نام مخلوط کردن رنگها یاد می شود. به پشت سر نگاه کنید، یک چشمانداز معلوم می شود. این دره آرنوی ایتالیا است. به نقاشی دقیق نگاه کنید، به خنده مونالیزا. هر قدر دقیق تر نگاه کنید، به همان اندازه متوجه جدیت چهره مونالیزا می شوید. حال به سوی چشمان مونالیزا نگاه کنید. هر قدر به چشمهایش خیره شوید، متوجه خنده‌اش می شوید. صرف به خاطر ساختن همین لبخند مبهوم، داوینچی وقت زیادتر را در فلورنس صرف کرد. او چندین شبها را در مردخانه ها گذشتان تا عضله هایی که روی لبخند تاثیرگذار هستند را شناسایی کند. در همین دوران داوینچی اسبها را نیز مورد مطالعه خود قرار داد. او احساسات انسانها را با اسبها مقایسه کرد. داوینچی آنقدر روی لبخند مونالیزا شیفته شده بود که این تحقیق خود را در اینجا متوقف نکرد، بلکه بالای چشمها نیز کار کرد. او میگه که روشنی بالای چشم ما در یک نقطه نمی آید، بلکه بالای تمام شبکه چشم می افتد. قسمت مرکزی شبکه چشم که به نام فوویا یاد می شود، او برای ما
به دید کوچکترین اطلاعات کمک میکنند و طرف دیگر شبکه چشم بالای تاریکی ها و سفیدی ها متمرکز می باشد. از این اطلاعات استفاده کرده او بالای تاریکی ها آنقدر دقیق کار کرد که اگر شما به طرف چپ یا راست مونالیزا نگاه کنید و یا هم به حالت نیمه نگاه کنید، باز هم خنده مونالیزا را متوجه می شوید. اگر تبسم مونالیزا را از نزدیک ببینید، متوجه می شوید که بر روی یک خط قرار دارد. همین دلیل است که اگر صرف به سوی لبخند او نگاه کنید، فکر می کنید که او لبخند نمی زند. اما طرف دیگر به کمک سبک سفومات و تاریکی های را که ساخته است به ما نشان می دهد که اگر شما به صورت مستقیم هم به مونالیزا نگاه کنید، یک بغله هم برایتان خنده‌اش آشکار می شود. اگر برایتان بگویم که نقاشی مونالیزا یکی نیست بلکه دو دانه است، چه خواهید گفت؟ این یک نظریه بحثی نیست بلکه حقیقت است. یکی نقاشی مونالیزا که همه ما می شناسیم، دوم شبیه به همین نقاشی می باشد. داستان نقاشی دوم مونالیزا از سال 1504 شروع می شود، زمانی که یک هنرمند به نام رافائل با کمک قلم و رنگ این رسامی را کشیده است. اگر به هر دو اثر نگاه کنیم، تفاوت زیادی را در آن می‌بینیم. در این رسامی اگر به دقت نگاه کنیم، دو ستون را می‌بینیم که در نقاشی مونالیزا دیده نمی‌شود. در اینجا محققان گفتند که شاید رافائل نقاشی مونالیزا را دیده و یک رسامی از او کشیده باشد که او قدر گپ مهم نیست. مگر در سال 1993 این نظریه را یک دانشمند هنر در جرمنی رد کرد و همچنان پروفسور پلانتی، کسی را که گفتیم 25 سال بالای هویت مونالیزا تحقیق کرده بود، نوشته است که رافائل در روبروی خانه خانواده جوکوندو برای یک مدت زندگی میکرد. پس اگر این گپ است، آیا امکان دارد که رافائل همان خانم را در همان موقعیت که در نقاشی است نشانده باشد و رسامی کرده است؟ کاملا غیر قابل باور به نظر می رسد. اما جواب این سوال یک چیز دیگر هم بوده می تواند و او این که رافائل نقاشی دوم مونالیزا را دیده و از او رسامی کرده است. نقاشی دوم مونالیزا در سال 1914 بر روی دنیا می آید. نزد یک نوولیست بریتانیایی به نام جان آی آیر یک ورژن جدید از مونالیزا بود. ای است او نقاشی دوم که رافائل از آن الهام گرفته و رسامی خود را کرده است. مونالیزای دومی از مونالیزای اولی 3.5 فیت مرتفع و 5 فیت عریض است و اگر این دو نقاشی را مقایسه کنیم، سه چیز آشکار می شود. اول این که مونالیزای جدید خیلی جوانتر از مونالیزای قبلی به نظر می رسد. دوم، سر مونالیزای جدید کمی به پیشرو کج شده است. و سومی این که احساسات و اصطلاحات مونالیزای جدید خیلی واضح و آشکار هستند. در خنده‌اش او اسرار معلوم نمی شود. او که در مونالیزای موزیم لوور است و در پس زمینه دو ستون را که می بینیم، او همان ستون‌هایی است که در رسامی رافائل هم دیده می شود. همه این چیزها را دیده یک نظریه جدید در بین کارشناسان به وجود آمده است و او این که لیوناردو داوینچی بر روی دو مونالیزا کار میکرد. هر دو مونالیزا را لیوناردو داوینچی ساخته بود. این مونالیزای جدید که پیدا شده است کار اولیه داوینچی می باشد. او بالای این نقاشی تجربیات زیاد را انجام میداد. به همین خاطر در این نقاشی مونالیزا جوان به نظر می رسد. این یک نظریه است که تا حال مورد بحث است. در سال 2010 بنیاد مونالیزا بالای مونالیزای جدید یک تحقیقات را شروع کرد که اسرار آن را برملا سازد و آنها یک نظریه دومی را به میان آوردند. آنها گفتند که در این نقاشی دست و چهره را لیوناردو داوینچی ساخته است، اما پس زمینه را یک هنرمند زیردست داوینچی ساخته است. میشه کسی بوده باشه که در کارگاه داوینچی کار میکرده است و کار این نقاشی را تکمیل کرده باشد. هر دو نظریه تا این زمان صرف تئوری بوده است، به خاطر که ثبوت موثق را هیچ یک از جناح‌ها پیش نکرده است. حالا پس میایم سر دزدی مونالیزا. دریافتیم که پشت این دزدی یک عقل کل به نام وینچنزو پاروزی دست داشت. او یکی از کارمندهای موزیم لوور در پاریس بود. یک روز او در یک گوشه موزیم پنهان می شود
و تمام شب را سپری می کند که به صبحش او نقاشی مونالیزا را دزدی کرده و فرار می کند. او به این عقیده بود که لیوناردو داوینچی یک ایتالیایی بود، پس این نقاشی باید در یک موزیم ایتالیا گذاشته شود. زمانی که خبر این دزدی بزرگ دست به دست می رسد، در تمام دنیا سرخط روزنامه ها قرار می گیرد. صدها کاراگاه استخدام می شوند که دریابند چه کسی این دزدی را انجام داده است، لیکن هیچ کس نتوانست دریابد چه کسی دزدی کرده است. با مدت 2 سال پروزی این نقاشی را در خانه خود پنهان کرده و فکر می کند که همراه این نقاشی چه باید کنم. تمام دنیا پشت این نقاشی است. بالاخره او صبر خود را از دست می دهد و نقاشی را به فروش می گذارد و کوشش می کند این نقاشی را بالای یک فروشنده آثار به نام جیوانی پوگی در شهر فلورنس بفروشد. جیوانی کمی مشکوک می شود و به پشت سر نقاشی نگاه می کند و یک مهر را می بیند که مطمئن می شود این همان نقاشی دزدیده شده است و کوشش می شود که بالای او تحت تعقیب ترین نقاشی دنیا را بفروشند که پروزی موفق به این کار نمی شود و دستگیر شده و 6 ماه به زندان انداخته می شود. و به تاریخ 4 جنوری سال 1914 نقاشی دوباره به موزیم لوور فرانسه برمی گردد. این روزها نقاشی در یک شیشه ضد مرمی قرار دارد و رطوبت هوا را نیز برقرار نگه داشتند و درجه هوا را نیز به 18 الی 21 درجه سانتیگراد برقرار کردند. در تمام این داستان شاید قسمت مهمش این باشد که بعد از این دزدی شهرت مونالیزا خیلی زیاد شده و به رتبه نمبر 1 مشهورترین نقاشی های جهان میره. درست شنیدید، قبل از دزدی مونالیزا اینقدر مشهور نبود که حال است. صرف کسانی که دلچسپی به هنر داشتند میدانستند مونالیزا چی است، اما مردم عام نمیفهمیدند که مونالیزا کی و چی است. پس اگر امروزه به موزیم لوور بروید و پیشروی نقاشی مونالیزا بیروبار زیاد مردم را ببینید، همش از برکت همان یک دوست به نام وینچنزو پروزی است. این ویدیو اگر مورد پسندتان قرار گرفت، ویدیو را لایک کنید و چینل ما را سابسکرایب کنید تا بیننده ویدیوهای دیگر از ما باشید و همچنان روی این ویدیوی ما هم کلیک کنید، حتما خوشتان می آید.